فرمولای کنجی دوچنده و نسبی کنجه اینو ببینید خیلی آسان ما شما که یکم خصوصی الفا پیروسی بتا رشتگی بودیم هم خیلی این چیزی به برابر بود بچه ها خصوصی الفا خصوصی بتا مینوس سینوس الفا ضرب سینوس همین خیلی بود میش این فرمول اثبات کرده بودیم اکو بتون خیلی میکنیم میگویم که فرض کنیم که جای بتا هم الفا به برابر بتا هم یک کنجکی چیزی به برابر الفا به برابر اون گفت چیزی میشه خصوصی اگر که الفا برابری بتا باشه خصوصی الفا جمع الفا میشه ده همین خیلی اکو الفا جمع الفا چه میشه خصوصی دو الفا انا میگم نامش فرموله کنجی دوچنده فرموله کنجی چه خصوصی دو الفا اگه خصوصی دو الفا چه به برابر میشه اینجا به اهمیتی خصوصی الفا ضرب خصوصی بتا جاش به سمانی بکن با الفا ده نمیخوای جای بتا الفا رو نمیگن طرحی سینوسی الفا سینوسی سه جای بتا باید به سمانی الفا خصوصی الفا ضرب خصوصی الفا چه میشه خصوصی سبز طرحی سینوس چی سینوس آفرین بچه‌ها این فرمول یکم این فرمول سه یکم آمدیم مسئله دیگر بعد مسئله سینوس ها بعد مسئله سه بچه‌ها سینوس الفا پیروسی بتا به چی برابر بود کنی کی میگه بله خیلی بزرگ خصوصی نسیم عیناً همین کاری که دیگه ما این چیز رو تطبیق میکنیم فرض کنیم که بیزار الفا ما با بتا برابر بیم هر دوش کنجی برابر باشه آنگاه چی میشه سینوسی الفا جمع چیزه الفا یا که سینوسی چیزه الفا جمع الفا دو الفا تماشا کنید نه زحمتی جای بتا بیم سمونی منه کو الفا آنگاه چی میشه سینوسی الفا کوسینوسی الفا جمع کوسینوسی الفا سینوسی الفا اگر اهمیت داده باشید هر این فاده ها یک خیله ده این ضرب شدن جاشد یعنی سینوسی الفا کوسینوسی الفا جمع با سینوسی الفا کوسینوسی الفا چیزی میشه قبولش دو سینوسی الفا کوسینوسی الفا تمام این دوم فرموله ما پیش از تانگنس گذشتن پیش از تانگنس دو الفا دیگه برآمدن بچه‌ها میتوانیم اول همین کوسینوس و سینوس رو کمتر استیم کوسینوسی دو الفا مای فرمولش دیدین بچه‌ها همین کوسینوسی دو الفا فرمولش کمتر دیگر میکنیم کمتر دیگر این و از چی استفاده می‌کنیم عینیت اساسی تریگونومتری عینیت اساسی تریگونومتری ما چه بود سینوس کوادراتی الفا جمع چی کوسینوس کوادراتی الفا برابری چند یک اگر بچه‌ها مثلا جای کوسینوس کوادراتی الفا و از اینجا کوسینوس کوادراتی الفا یابیم اگر چی میشه یک طرحی سینوس کوادراتی جای کوسینوس کوادراتی الفا به این فرمول مونده از عینیت اساسی تریگونومتری افتگی ifade ما بوده مانیم سه برابر میشه تماشا کنید کوسینوسی دو الفا برابری کوسینوس کوادراتی الفا طرحی سینوس کوادراتی الفا بود می جای کوسینوس کوادراتی الفا به چه مانی یک طرحی سینوس کوادرات الفا با طرحی سینوس کوادرات الفا یک طرحی دو سینوس کوادراتی سه میشه این فرموله دیگر برای کوسینوسی دو الفا فهمیدید عیناً همین طرف اگر ما از عینیت اساسی تریگونومتری برعکس سینوس ifade کنیم به واسطه کوسینوس یک طرحی کوسینوس کوادراتی الفا میشه آورده مانیم در این فرمول ما به جای سینوس کوادراتی الفا این ifade آورده مانیم اگر چه میشه تماشا کنید کوسینوسی دو الفا برابری کوسینوس کوادراتی الفا طرحی جای سینوس کوادراتی الفا سه مانیم
یک مینوسی کوسینوس کواdraتی الفا. وقتی که قوس میکشویم مینوس ضرب مینوس چه میشه؟ پیروس. کوسینوس کواdraتی الفا پیروس کوسینوس کواdraتی الفا چی میشه؟ دو. کوسینوس کواdraتی الفا مینوس چند؟ یک. این فرمولای سوم برای چیه؟ کوسینوس دو الفا. کوسینوس دو الفا چند تا فرمولاش بوده؟ سه تا فرمولا. سینوس هم در حاضر به همون فرمولا ما. یعنی سینوس دو الفا چی به برابر بوده است؟ دو سینوس الفا کوسینوس الفا. کوسینوس دو الفا چی به برابر بوده است؟ کوسینوس کواdraتی الفا طرح سینوس کواdraتی الفا یا یک طرح دو سینوس کواdraتی الفا یا دو کوسینوس کواdraتی الفا طرح یک. فهمیدید؟ همش به هم برابر. آمدیم از موضوع تانگنس بر. تانگنسی دو الفا میگیم. تماشا کنید. تانگنسی دو الفا مویم. تانگنسی الفا پلس بیتا سه برابر بود بچه‌ها؟ تانگنسی الفا پلس تانگنسی بیتا. تانگنسی الفا سه پلس تانگنسی بیتا تقسیم یک مینوسی تانگنسی الفا ضرب تانگنسی بیتا. همه خیلی بودن بچه‌ها. الان کو جای بیتا بیام با الفا مویم اگر چه میشه؟ تانگنسی حالگی برین دو الفا برابری تانگنسی الفا جمع تانگنسی سه با الفا جای بیتا بیام الفا مویم تانگنسی دو الفا شد است. تقسیم یک طرحی تانگنسی الفا ضرب تانگنسی بیتا. مالش تانگنسی الفا جمع تانگنسی الفا چه میشه؟ تقسیم یک طرحی تانگنسی کواdraتی الفا. یک طرح تانگنس کواdraتی الفا. تمام. این فرمول برای تانگنس چه بوده است؟ دو الفا. آمدیم موضوعی کتانگنس بر. چهارمش. کتانگنسی الفا پلس بیتا چه برابر بود؟ فرمولش. ارسال. ها. مینوسی یک پیروزیان جمع بودن یا باید فرمولا بودن مینوسی یک مینوسی تانگنسی الفا ضرب تانگنسی بیتا تقسیم تانگنسی الفا پلس تانگنسی بیتا. نه ما کتانگنس که دیگه گذاشتیم خیلی فرمولا است. تانگنسی الفا پلس تانگنسی بیتا. پلس تانگنسی بیتا. همه خیلی بود می؟ نه. اکنون دو الفا شما چیزی برابر میشه؟ مینوس یک طرحی کتانگنس کواdraتی الفا تقسیم دو کتانگنسی الفا. شد بچه این موضوع